درود دوستان، خوش اومدیم به یه قسمت دیگه از نگاه نفوذگر. توی این قسمت و قسمت‌های بعدی سعی میشه که هر رایتاپی که خونده میشه اگر اون رایتاپ ارزشش رو داشته باشه تبدیل بشه به یک لابراتوار کوچیک و اون لابراتوار در اختیارتون قرار بگیره و توی حالا ویدیو اول لابراتوار حل بشه، بعد کدش آنالیز بشه، حالا یه تحلیل ریزی داشته باشیم و بعد هم رایتاپ رو بخونیم. خب بریم که از این رایتاپ شروع کنیم. خب بچه اول از همه فرض کنید ما یه فانکشنالیتی داریم برای آپلود فایل. میایم ما یه دونه فایل انتخاب میکنیم، میگیم که مثلا این فایل و دکمه آپلود رو میزنیم. خب بچه عکس ما کاملا بدون مشکل آپلود شد اینجا. حالا اینجا مثلا ممکنه ما بیایم و دایرکتوری مثلا پس ترورسال رو امتحان کنیم یا هر چیز دیگه. ولی آسیب پذیری که ما باید تمرکزمون رو روش بذاریم توی این قسمت آسیب پذیری XSS. بچه اگر که اینجا دقت کنید، حالا یه هینت هم اینجا گذاشته شده exif user comment image from animation، یه همچین متنی اومده. خب این متن از کجا اومده؟ میایم یه عکس دیگه آپلود میکنیم. به طور مثال من اینجا عکس پیدا کنم، مثلا این عکس، میایم این عکس رو آپلود میکنیم. بچه نگاه کنید اون متن دیگه نیست، نوشته no user comment found in exif data. خب اصلا حالا داستان exif data و اینا چیه؟ اینا رو وقتی رایتاپ رو خواستیم بخونیم اونجا توضیح میدیم. برای اکسپلویت این آسیب پذیری بچه‌ها، خب همونطور که میتونیم حدس بزنیم سرور داره چیکار میکنه؟ سرور داره متا دیتای عکس رو میخونه. خب یعنی چی متا دیتای عکس رو میخونه؟ بچه‌ها یه ابزاری هست به اسم اگزیف تول که ما با استفاده از این ابزار میتونیم به متادیتا عکس دسترسی داشته باشیم. متادیتا عکس چیه؟ به اینا میگن متادیتا عکس. اون قسمتی که ما باش کار داریم یکی کامنته، یکی یوزر کامنته. ما با این دوتا قسمت کار داریم. حالا بستگی به سرور داره که اون لایبراری که سمت سرور استفاده میشه آیا کدوم از این در واقع دیتا ها رو میاد پارس میکنه و حالا سمت فرانت اند نشون میده. بچه اینجا ما میتونیم از این بفهمیم که یوزر کامنت رو داره نشون میده. اگر که مشخص نبود چی؟ میتونیم بیایم هم تو قسمت کامنت هم تو قسمت یوزر کامنت پیلود XSS خودمون رو بزنیم ببینیم آیا جای رفلکت میشه یا نه. خب من میام و با استفاده از همین ابزار، خب من یه عکس دارم اینجا دیگه، اسم عکس هم fox.png بود، fox.jpg بود. میام با استفاده از همین ابزار در واقع پیلودم رو اینجکت میکنم. میگم که داخل کامنت یوزر، در واقع یوزر کامنت بود اگر اشتباه نکنم، آره داخل یوزر کامنت شما بیا همچین پیلودی رو برای من اینجکت کن. چه پیلودی؟ میگم که آقا شما بیا یه تگ ایمیج باز کن، یه پیلود XSS ساده. میگم شما بیا همچین تگی رو در واقع همچین مقداری رو داخل تگ یوزر کامنت برای من اینجکت کن و در آخر اسم فایلمو بهش میدم. خب یه بار دیگه حالا فایلمون رو میخونیم ببینیم چی شد. بچه اگر فایل اینجا نگاه کنید ببینید که هم تو قسمت کامنت هم تو قسمت یوزر کامنت پیلود XSS اضافه شده. حالا اگر من دوباره بیام توی این قسمت فایل رو انتخاب کنم و بیام توی قسمت اینجا فایلمو آپلود کنم، بچه میبینید که تبدیل شد به یه استورد XSS. یعنی این آدرس رو من به هر کسی بدم باز کنه XSS براش پاپ آپ میشه و همونطور که میبینید تگ ایمیج اینجا افتاده. حالا چرا این اتفاقو داره میفته؟ بریم با هم دیگه رایتاپ رو بخونیم. خب یه توضیح کوتاه اول بدیم در مورد اینکه اگزیف دیتا چیه. بچه اگزیف دیتا همونطور که توی این قسمت بهتون نشون دادم یه سری در واقع تگ هستن که در مورد عکس به ما یه سری تکنیکال دیتیلز میدن. یعنی اون عکس حالا فرمتش چیه، چجوری گرفته شده،
تو چه لوکیشنی گرفته شده، لنز دوربینی که استفاده شده چیه، پیکسلاش چجورین و همچین اطلاعاتی بهمون میدن. این اطلاعات رو در واقع چیا اضافه میکنن؟ خود گوشی ها، وقتی حالا از دوربین استفاده میکنیم اگر لوکیشنمون روشن باشه خود گوشی میاد لوکیشن رو اضافه میکنه تو اگزیف دیتای عکس، یا برنامه هایی مثل حالا برنامه های ادیت عکس ممکنه یه سری دیتا اضافه کنن و غیره. به طور خیلی خلاصه این میشه اگزیف دیتا. حالا اگر که بچه یه عکسی مثلا همین عکس اگزیف دیتا داشته باشه به عنوان یک باگ پی3 یا پی4 در واقع به عنوان یک باگ پی4 میبندنش، مثل داستان دیجیکالا. حالا ممکنه بچه خیلی به در واقع اون ایمپکت و اون سازمان هم بستگی داره، مثل دیجیکالا که حالا عکسی که کاربران میومدن آپلود میکردن اگزیف دیتاش سمت سرور پاک نمیشد، یعنی با نوشتن یه دونه اسکرپر میتونستیم تمام عکسایی که کاربرا داخل دیجیکالا آپلود کرده بودن رو ببینیم و به لوکیشن تمام کاربرا دسترسی داشته باشیم که آقا فلانی لوکیشنش کجاست، این عکس از کجا گرفته شده. این دیگه میاد روی حدوداً P1 یا حتی P2. این بنده خدا اینجا داره توضیح میده، میگه که حالا من یه سایتی پیدا کردم که اگزیف دیتا رو از عکس در واقع اگزیف دیتا رو از عکس پاک نمی کرد. اگر همینجوری گزارشش میدادم ممکن بود برام P4 ببندنش و اومدم اسکلیتش کردم و تبدیلش کردم به XSS که برام P2 بستنش. حالا اینجا هم یه توضیح داره در مورد این اگزیف تگ و حالا اگزیف دیتا میده. اگزیف بچه ها مخفف Exchangeable Image File Format. حالا زیاد اینا اهمیت خاصی برامون نداره، اینکه ببینیم چه جوری کار میکنه و داستانش چیه مهمتره برامون. بچه رایتاپ ساده ایه، یعنی طرف کار خاصی یا عجیب و غریبی انجام نداده. اول از همه اومده تارگتش رو نگاه کرده، دیده که آقا تارگتش یه فانکشنالیتی داره برای آپلود عکس. اومده یه دونه عکس آپلود کرده، گفته که خب حالا که این عکس رو آپلود کردم بذار ببینم آیا در واقع سرور اومده اگزیف دیتا این عکس رو پاک کنه یا نه. پس اول از همه یه عکس آپلود کرده که اگزیف دیتا داشته باشه. حالا بچه این دفعه بهش میگم متا دیتا، ساده تره. یه عکس آپلود کرده که متا دیتا داشته باشه. وقتی عکس آپلود شد اومده عکس رو دوباره دانلود کرده و توسط اگزیف تول، ابزار اگزیف تول بازش کرده و دیده که متا دیتا سر جاشه. وقتی دیده متا دیتا سر جاشه فهمیده که سرور وقتی عکسی رو آپلود میکنه سرور اون متا دیتا رو پاک نمیکنه و اومده با همون ابزار همونطور که بهتون نشون دادم اومده و یه دونه پیلود XSS چپونده تو قسمت کامنت و عکس رو آپلود کرده و به استورد XSS رسیده. رایتاپش بچه ساده بود، صرفا اینکه چجوری از اون اگزیف دیتا و متا دیتا و اگزیف تول استفاده کنیم و اصلا چرا باید استفاده کنیم این خیلی مهمه. حالا بریم توی کد ببینیم که توی کد چه اتفاقی میفته که اصلا اینجوری میشه. خب ما اینجا بچه 3 تا فایل داریم، یه فایل ایندکس داریم، یه فایل آپلود داریم و یه فایل ویو داریم. فایل ایندکسمون که خب یه ایندکس صافه است یه ایندکس ساده است که یه دونه فرم داره و فرممون به اطلاعات رو میفرسته در واقع به upload.php با استفاده از متد پست و حالا یه سری در واقع اینجا فقط JPG و PNG قبول میکنه. وقتی که کاربر کلیک کرد روی آپلود این دیتا ارسال میشه به کجا؟ به upload.php. حالا داخل upload.php چه اتفاقی میفته؟ بچه دیگه خط به خط کد رو نمیخوایم تحلیل کنیم، یه نگاه گذرا میندازیم. اینجا اومده گفته که اگر متدمون پست بود و در واقع اون کانتنت عکس وجود داشت بیا حالا یه سری کار رو انجام بده. بیا آپلود دایرکتوری رو در واقع بیا آپلود دایرکتوری رو بریز توی این متغیر، بگو که ما یه سری حالا اکستنشن داریم، اکستنشن های قابل قبول داریم، یه سری مایم تایپ های قابل قبول داریم. میم تایپ بود یا مایم تایپ بود فکر کنم، حالا مهم نیست زیاد. و
میاد اینجا بچه یه سری چک انجام میده. این حالا توی این قسمتش که هیچی، میاد فایل نیم رو دریافت میکنه، اکستنشن فایل رو دریافت میکنه، سایز فایل رو دریافت میکنه و نوع فایل رو دریافت میکنه و یه سکیوریتی چک داریم. این قسمت میگه که اگر که در واقع اکستنشن فایل ما هر چیزی به غیر از JPG یا PNG بود ارور بده، اگر که کانتنت تایپ فایل ما هر چیزی به جز JPG و PNG بود بازم ارور بده، اگر که حجم فایل ما زیاد بود بازم ارور بده و همین دیگه. تا این قسمتش مهمه و بعدش میاد بچه این قسمت هم مهمه نسبتا، میاد یه دونه یونیک فایل نیم درست میکنه، یه اسم فایل اختصاصی. برای چی؟ برای اینکه جلوگیری کنه از اووررایت. یعنی چی؟ یعنی اگر من در واقع پوشه آپلود رو باز کنم میبینید که بچه یه اسم یونیک برای هر فایل ساخته شده. حالا چرا این کار رو انجام میدن؟ اگر که سمت سرور فایل با اون اسمی که من مشخص کردم آپلود بشه، یه اتکر میتونه، یه هکر یا هر کسی دیگه میتونه بیاد همون فایل رو با همون اسم، در واقع یه فایل دیگه با همون اسم رو آپلود کنه و باعث اووررایت بشه. خیلی دیگه کم پیش میاد ولی خب بالاخره یه چک لیست جزو تست کیس مهمه. بعد از همه اینا میاد و حالا عملیات انتقال رو انجام میده، میفرستتش توی پوشه آپلود. خب تا اینجا ما آسیب پذیری خاصی پیدا نکردیم. بریم تو قسمت view.php. خب بچه توی این قسمت اصلا view.php کی اجرا میشه، یا بهتر بگم کدوم قسمته؟ بچه اینجا رو نگاه کنید. من اینجا توی ایندکسم یه دونه حالا دکمه مانند دارم که وقتی میزنم میره داخل view.php. وقتی میرم داخل view.php اینجا یه سری در واقع اگر روی هر کدوم از این رو کلیک کنم یه پارامتر، یه کوئری پارامتر به اسم فایل اضافه میشه و یه دونه در واقع یونیک فایل آیدی داریم دیگه، در واقع یونیک فایل نیم داریم، اون اسم خاصی که برای عکس آپلود شده ما ساخته شده. اگر اینو پاس بدم به این متغیر، به این کوئری پارامتر، میتونم اون عکسمو ببینم. این قسمت view.php. حالا بریم ببینیم چه جوری کار میکنه. توی ایندکس اینجا مشخصه یه دکمه داریم که اگر روش کلیک کنیم میریم داخل view.php. این قسمت هم بچه بهتون بگم چیز حالا مهمی نیست ولی خب بگم بهتره. من وقتی عکسی آپلود میکنم روی آپلود کلیک میکنم میبینید که بچه خود به خود میره به قسمت view.php و این حالا یونیک فایل نیم قرار میگیره خود به خود. چجوری این اتفاق میفته؟ اگر اینجا نگاه کنید میبینید که وقتی عملیات انتقال رو انجام میده خودش میاد یه هدر در واقع یه ریدایرکت درست میکنه و میگه که خودش میاد عملیات جایگذاری رو انجام میده دیگه. خودش اینجا یه ریدایرکت درست میکنه و ما رو ریدایرکت میکنه. حالا بریم داخل view.php ببینیم چه خبره. دیگه بچه من یه راست میپرم حدودا سر آسیب پذیری دیگه، چون اینا حالا چیز خاصی نیست این قسمتش. این قسمتش میاد حالا یه سری فایل ها رو اسکن میکنه برای اینکه ما وقتی کلیک میکنیم روی این قسمت بتونیم تمام فایل آپلود شده رو ببینیم. این قسمتش زیاد مهم نیست و قسمت آسیب پذیرش اینجاست. بچه نگاه کنید اومده گفته چی؟ گفته که این قسمت یه متغیر درست کرده و گفته که آقا از اون فایل عکسی که داری آپلود شده بیا و اگزیفشو بخون، در واقع اون متادیتاشو بیا بخون و متادیتاشو بریز توی این متغیر. حالا اگر این متغیر مقدارش فالس نباشه و این مقدار براش ست شده باشه، این مقدار یا این مقدار براش ست شده باشه، بیا و بچه قسمت آسیب پذیر در واقع این دو قسمته، بیا و مقدارش رو اینجا برای من نمایش بده.
بدون هیچ سانیتیزیشنی، بدون هیچ استریپ کردنی، بدون هیچ فیلتر کردنی. خب اینجا همونطور که یادتونه توی این قسمت ما عملا میایم و اینو کپی میکنیم به این شکل، میایم اینو کپی میکنیم و میذاریم اینجا. بچه میبینید دقیقا پیلود ما اینجا بدون هیچ فیلتری قرار میگیره و همین باعث آسیب پذیری XSS به صورت استورد میشه. حالا اینکه چرا اصلا باید سمت سرور این بچه همش به عنوان مثال دیگه. حالا اینکه اصلا چرا سمت سرور برنامه نویس باید بیاد از اگزیف دیتا استفاده کنه، اون رو سمت فرانت نشون بده یا نشون نده، این دیگه همش بستگی داره به اون سازمان، سیاستش، برنامه نویس، کارشون و غیره. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این قسمت. تا قسمت دیگه بدرود.